فیلم بوریتالیست، فیلمی که رکورددار دریافت جایزه‌های بزرگ از جشنواره‌های امساله، فیلمی که نامزد 10 تا جایزه اصلی جشنواره اسکار شده. سلام، به سینماچی خوش اومدید. وقتتون بخیر. میریم سراغ فیلم بوریتالیست، فیلمی که بحث برانگیزه. این همه استقبال از اون توسط همه جشنواره‌ها و همه منتقدین جهانی به شخصه برای من خسته کننده بود واقعا و خسته شدم توی این 3 ساعت و نیم. اونم به خاطر اینه که توی 1 ساعت اول فیلم اون حرفی که میخواست بزنه رو شنیدم، اون چیزی که انگار فیلم میخواست بگه رو درک کردم و بعد توی 2 ساعت و بعد فقط در حال تماشای حل شدن این حرفی بودم که همون 1 ساعت اول به من زده. اما به هر حال از لحاظ کارگردانی، بازیگری، تصویربرداری، از لحاظ موسیقی، فضاسازی بسیار پرقدرته، بسیار ساختار درستی داره. اما میگم طولانیه، برای من طولانی. خیلی ها دیدن و لذت بردن ولی من برام خورده سخت بود تماشاش. بریم سراغ اون حرفه. ما بیشتر اینجا راجع به حرفای فیلم ها صحبت میکنیم. بازی ها بی‌نظیره. قطعاً بهترین بازیگر اسکار امسال فکر میکنم آدریان برودی بشه به خاطر این فیلم. کارگردانی رو هم حتی فکر کنم ببره. موسیقی بی‌نظیر، اون مخصوصا تو سکانس افتتاحی، اصلا کلا سکانس افتتاحیش خیلی خوب بود. وقتی از یک سیاه‌چاله‌ای وارد آمریکا میشن و اولین تصویری که از آمریکا میبینیم مجسمه واژگون شده آزادیه. موسیقیش اونجا بی‌نظیره. تصویر برداری فوق‌العاده است. از تکنیک جدیدی که استفاده کردن برای تصویر برداری با هوشمندی و سواد بالایی این کارو کردند، ولی طولانیه. خصوصا صحنه هایی که حتی زیادی حرف میزنه، مثل صحنه تجاوز هریسون به لازلو که ما در طول فیلم داریم این رو میبینیم، این تجاوز رو، و نیازی نیست که دوباره به وضوح بیا این رو به ما نشون بدی. میگم راجع به ساختارهای فیلم کافیه به نظرم همین که بدونیم همه چیز عالی کار شده. اما بریم سراغ حرف فیلم، چیزی که برای من همیشه جذاب‌تر بود. سالها پیش کتابی رو خوندم به نام نامکان و این کتاب هرگز از یاد من نرفته. خیلی هم اتفاق، یعنی رشته من معماری نیست، اما یه دست فروشی، کتاب فروشی رو دیدم در کنار خیابون و خواستم برم. موقعی که دانشجو بودم سر کلاس، چون حوصله درس‌های کلاس رو نداشتم، گفتم یه کتابی که کوچیک باشه، خیلی راحت باشه خوندنش و بتونم تو همون 1 ساعت و نیم اون کلاس بخونمش رو انتخاب کنم. خیلی هم انتخاب‌های متعددی نشدم. کتابی رو دیدم به نام نامکان و این کتاب رو خوندم سر همون جلسه درس و هیچ وقت از یادم نمیره این کتاب نامکان. کتابی که راجع به مفهوم مکان و نامکان صحبت میکرد و اونجا برای اولین بار من با یک همچین مفهومی روبرو شدم. توی اون کتاب متوجه شدم ما در معماری، در فضاسازی 2 مدل جنس مکانی داریم. بعضی مکانها، در واقع بعضی از فضاها مکان هستن مثل خونه ها، و بعضی از فضاها نامکان هستن مثلا سالن انتظار فرودگاه، مثل بانک، مثل ترمینال. تفاوت این دوتا توی اینه که در نامکانها آدمها حضور دارن اما ارتباطی بین آدمها وجود نداره. خاطره مشترکی بین انسانها اتفاق نمیفته. اون فضا صرفاً یک 4 دیواری معماری شده، یک بناست که آدمها زیر اون ساعاتی رو میگذرونن بدون اینکه بخواد رابطه‌ای شکل بگیره، بدون اینکه بخواد سابقه‌ای شکل بگیره یا نوستالژی وجود داشته باشه یا خاطره سازی مشترکی بین آدم‌ها بشه و میرن از اون فضا. اما فضاهایی که آدم‌ها توش رابطه شکل میدن، توش خاطره سازی میکنن، لحظه داره، شخصیت داره، در واقع اون فضا تبدیل میشه به مکان. و این فیلم من رو یاد این فرق مکان و نامکان میندازه. داستان اینه که آیا آمریکا تبدیل به یک مکان شده
به عنوان یک ابرقدرت جهانی یک مکان زندگیه یا یک نامکان زندگیه. خب شاید این حرفی خورده خنده‌دار باشه، اما میدونیم که سیاست کلی آمریکا یک چیزی شبیه به حکایتیه که عطار تعریف میکنه، یعنی سیمرغ. آمریکایی ها تفکر کلیشون برای ساختن یک ابرقدرت جهانی این بوده که ما بیایم 30 تا مرغ رو یا 30 تا آدم درست حسابی رو، 30 تا نخبه رو، 30 تا نژاد رو جمع بکنیم توی یک سرزمینی از نقاط مختلف جهان و اینها رو تبدیل بکنیم به یک سیمرغ، به یک ابرقدرت. از وقتی تاریخ آمریکا شکل میگیره یک همچین ایده‌ای پشت این تاریخ هست که آدم‌های رانده شده، آدم‌هایی که جایگاهی در سرزمین‌های خودشون ندارن، بیان و آمریکا رو به عنوان یک کشور بزرگ بسازن و کنار هم قرار بگیرن تا یک کشوری ساخته بشه که بتونه ابرقدرت جهانی باشه. این تفکر هنوز هم به نظر میرسه تا این اواخر حداقل توی آمریکا وجود داره. مهاجرپذیری آمریکا، اینکه استفاده میکنه از استعدادهای مختلف جهان برای اینکه بتونه برند خودش رو، یا اگر آمریکا رو یک ساختمون کلی در نظر بگیریم، ساختمون خودش رو بسازه. و خیلی هوشمندانه توی فیلم بروتالیست از هنر معماری استفاده میشه، از هنر ساختن یک بنا. و اگر اون بنا رو شما تصور بکنید به کل آمریکا، انگار میخواد بگه مهاجرانی که برای اولین بار وارد آمریکا میشن و قرار بنای کلی آمریکا رو بسازن، قصهشون اینه. پس یک خطی مفهومی داستان بروتالیست یا زیرلایه داستان بروتالیست اینه: ما داریم سرمایه داری میبینیم که به وضوح تصویر آمریکا رو برای ما زنده میکنه و نوع نگاه اون به مهاجری که استاد معماریه برای ساختن یک آمریکای نوین. این مهاجره برای فرار از چه چیزی وارد آمریکا میشه؟ از جنگ جهانی دوم. اگر به تاریخ بریم، این رد پای امریکا در جنگی که توی سرزمین خود این مهاجرها اتفاق افتاده هم میتونیم پیدا بکنیم. شاید در یک نگاه کلی‌تر و دقیق‌تر هم داره همچین حرفی میزنه که آمریکا جهان رو ناامن میکنه برای نخبه ها و نخبه ها رو وارد کشور خودش میکنه و با سرمایه داری از اونها میخواد که یک آمریکای نوین بسازه. اما به نظر فیلمساز این آمریکای نوین تبدیل به یک مکان نمیشه. به نظر فیلمساز این استراتژی غلط سوء استفاده از مهاجران، از نخبه ها، آمریکا رو تبدیل به یک نامکان کرده. منظورش اینه که این برج‌های بزرگ ساخته شده آمریکا، این لایف استایل آمریکایی، این عظمت شرکت‌های بزرگ آمریکا شبیه به یک بنای صرفاً معماری و ساخته شده است و در دلش چیزی به اسم اون زندگی شکل نمیگیره. انگار آمریکا یک نمای معماری بزرگه بدون اینکه رابطه آدم ها درست باشه و تبدیل به یک نامکان بزرگ شده به جای مکان بزرگ. این رو چطور میگه در ادامه توضیح میدم. These are yours, yes? Yes. All of them? Yes. Tell me, why is an accomplished foreign architect shoveling coal here in Philadelphia? لازلو به عنوان یک معمار وارد داستان میشه، انگار فرار میکنه، وارد آمریکا میشه و اونجا این سرمایه‌دار اون رو پیدا میکنه و ازش میخواد یک بنای بزرگ بالای یک تپه بسازه. اولین هدفی که داره برای ساختن این بنای بزرگ قدرت طلبیه، یعنی دنبال یک بنای بزرگیه که همه آدم‌ها رو بتونه توی خودش نگه داره. اما هدفش چیه؟ آیا هدفش از ساختن این بنای بزرگ زندگی بخشیدن یا جامعه ساختن برای اون آدم‌هایی که زیر این سقف قرار بگیرن؟ نه، هدفش قدرت طلبیه. هدفش اینه که یک جامعه زیر بنای خودش داشته باشه و همین باعث میشه که بروتالیست نشون بده که نگاه کارگردان به آمریکای امروزی چه شکلیه. هدف سرمایه‌دارها از جذب مهاجرهای نخبه و ساختن بنای آمریکا صرفاً یک قدرت طلبی در امپریالیسم و سرمایه‌داری است
و به ذره به فکر این نیستن که آدم‌های توی اون قراره چطور زندگی بکنن. حتی میخوان با کمترین هزینه بنایی بسازن که تمام اقشار جامعه رو توی خودش بتونه جا بده و برای هر قشری قرار نیستش که یک ساختمان جدایی بسازن. این دقیقاً نگاهیه که فیلمساز به آمریکا داره. اما لازلو، هنرمند مهاجر یا اولین نسل مهاجران با آمریکا، چطور برخورد میکنن با این داستان سرمایه داری؟ توی فیلم ما 2 نسل از سرمایه‌دارها و 2 نسل از مهاجرین به آمریکا رو میبینیم. هریسون و پسرش و این طرف لازلو و خواهرزادش. اگر لازلو و هریسون رو نسل اول رویارویی مهاجرها و سرمایه‌دارها بدونیم، پسرش و خواهرزاده لازلو میشن نسل بعدی مهاجرها، جوانترها، یا حتی بتونیم اینجوری بگیم نگاه جدید به این داستان رابطه مهاجرها و سرمایه‌دارها. خب بریم سراغ این که اسم لازلو از کی گرفته شده و چطور داره نویسنده این چیزها رو به هم ربط میده. لازلو توس فردی مجارستانی که به مجسمه پیتا حمله میکنه با عنوان اینکه من مسیحم و میخوام این مجسمه رو از بین ببرم، به خاطر اینکه الان من ظهور کردم و دیگه حالا میتونید با من روبرو بشید، نه با مجسمه پیتا. مجسمه این که مریم مقدس مسیح رو در آغوش گرفته، کار میکلانج ایتالیایی، و مفهوم پشت پیتا، پشت کلمه پیتا و مجسمه پیتا، مفهومی به نام رحم و ترحمه. انگار این لازلوی توی قصه پیتا میره پیتا رو نابود میکنه، رحم رو نابود میکنه، حمله میکنه به اون رحم و اون انسانیتی که در رابطه مریم مقدس و عیسی مسیح وجود داره، با ادعای این که من عیسی مسیحم و ظهور کردم. حالا بیایم سراغ کلمه بروتالیست. کلمه بروتالیست در معماری اصطلاحیه که به ساختمان‌هایی گفته میشه که شبیه به اردوگاه‌های بزرگ طراحی میشن. نوعی معماری مدرن در اون دوران به حساب می اومده که صرفاً با جنس سخت سیمانی این ساختمان ها ساخته می شدن، اما بسیار مینیمال و شبیه به فضاهای داخلی اردوگاه ها. خیلی فیلم توی این ظرافت چیدمانش قشنگ عمل میکنه. اما بروتالیست در لغت به معنای بی‌ترحمی یا بیرحمی هم معنا میده. چیزی که تصویری که ما از یک ساختمان بزرگ سیمانی با کمترین ورود نور بهش داریم، از یک مینیمالیست، از یک حجم بزرگ سیمانی. پس بیرحمی، بروتالیست نوعی بیرحمیه و لوزلو اگر یادم نرفته باشه حمله میکنه به رحم و شفقت و بیرحمی رو به وجود میاره. اما چطور لوزلو این بیرحمی رو داره توی فیلم به وجود میاره ناخواسته؟ در مونولوگ آخر فیلم، جایی که داره شرح میده این ساختمون رو، میگه که لوزلو این رو از ذهن خودش به وجود میاره، از خاطره خودش، از شهر و کشوری که توش زندگی کرده، قطعه قطعه از تصویری که از اون اردوگاه‌های سخت زندگی خودش با خودش همراه کرده و آورده آمریکا داره میسازه. و اون بنایی که شما دارید میبینید یک برداشتی از ذهنیت مهاجریه که نتونسته نهایتاً توی سرزمین خودش زندگی کنه و برای رسیدن به رویای آمریکایی، برای رسیدن به سرزمین فرصت‌ها اومده اینجا. اما چیزی که به جامعه شما داره تحویل میده از درد و رنجی که در سرزمین خودش کشیده. واسه همین شما نمیتونید این رو تبدیل به یک مکان برای خودتون بکنید. یعنی میگه اون آقای سرمایه داری که میخواست یک فضایی بسازه برای اعمال قدرت به جامعهش ناموفق بوده. این ایدئولوژی که ما بیایم جهان رو طوری طراحی بکنیم که نخبه ها رو بتونیم جذب کنیم و از اونها یک سیمرغی بسازیم هم ناموفق بوده، چون تمام ذهنیت خودشون رو با خودشون با آمریکا میارن و نهایتاً یک بنای بروتالیست و یک بنای بیرحم میسازن برای ما.
و اینجاست که کارگردان زیرکانه اگر بگیم این فیلم ضد آمریکاییه غلطه. یک فیلم آمریکایی ضد آمریکایی نیست، یک فیلم آمریکایی ضد آمریکایی هم هست. حرف مهمی چون داره میزنه، چون میگه هم سیاست شما آمریکایی ها غلط بود، هم ما از این جهت شکست خوردیم که جذب این نخبه های مهاجر کشور ما رو تبدیل به یک تصویر کلی از جهان کرد، یک تصویر بیرحمی از جهان کرد، به خاطر اینکه اونها نمیتونستند از سرزمینی که داشتن، از اون اتفاقاتی که براشون افتاده بود جدا بشن و همون ذهنیت رو آوردن توی آمریکا ساختن. این باعث میشه یک فیلم 3 ساعت و نیم فیلم پرقدرتی باشه و به نظر من به حق جوایز رو بگیره. هرچند که میگم من خسته شدم از تماشاش، اما به هر حال نمیشه از این ظرافت ساختن این فیلم گذشت و از قدرت ساختن این فیلم. به نظر من فیلم خودش یک بروتالیسته و یک ساختمان واقعی مدرن، در عین حال پر از اصالت اما بی‌رحم. و نهایتا لوزلو با بیرحمی تمام شبیه به لوزلوی داستان پیتا حمله میکنه به همه اون روح سالم و ترحم برانگیز درونی خودش و نابود میکنه اون مجسمه‌ای که به خاطرش به سرزمین رویاها آمریکا اومده بود و نه مهاجر نهایتاً به رویاهای آمریکاییش میرسه و نه آمریکایی ها اون رویاهای آمریکایی رو میسازن. فیلمی درباره این که اگر پشت یک آرزوی ساختنی ضد انسانیت باشه، بهترین کلمش اینه، همزمان که ما داریم یک چیزی رو میسازیم داریم یک چیزی رو خراب میکنیم که ارزشش خیلی بیشتر از این حرف هست. مرسی که سینما چی رو دنبال میکنید. اگر شما هم فیلم بروتالیست رو دیدید نظرتون رو بنویسید تا بیشتر به هم نزدیک شیم. مراقب خودتون باشید و دمتون گرم.